سلام دوستای عزیز، به کلیپ جدید جاوا خوش آمدید. دوستانی که با ما جدیدن پیوسته، لطفا چنل ما را سابسکرایب و آیکن زنگ را فشار بدهید تا کلیپ های جدیدی که من آپلود میکنم به زودترین فرصت به دسترس شما قرار بگیرد. همونطوری که در کلیپ قبلی وعده کرده بودم که در این کلیپ میخوایم که درباره اری براتون معلومات بدم که اری چی هست. اری یک داتا استراکچر هست در کامپیوتر که ما میتونیم توسط چندین داتا را در اونجا سیو بکنیم. مثلا اگر ما 10 شاگرد یا 100 شاگرد یا هر اندازه شاگردی که کلاسش ساختیم، چطور ما میتونیم میره درکتری ذخیره بکنیم. پس به این موضوع ما ضرورت به اری داریم که از اری استفاده بکنیم که تمام شاگردها را در یک اری ما سیو بکنیم. ببینیم طریقه نوشتن کردن اری چند قسم است. یکی هست که اندازهش محدود هست، یعنی اندازهش ما خود ما تعیین میکنیم که عبارت از اری برای گفته میشه. دومش هست مثلا اری لیست هست که خود پروگرام به هر اندازه که ما مثلا آبجکت درش سیف در داخل سیف کرده بریم، اندازش تا یک اندازه معین کار میته، ضرورت ما نداریم که ما برش اندازه تعیین بکنیم. مثلا لینک لیست هست، لینک لیست هاش مپ هست و داتا استراکچر های دیگری که در جاوا وجود داره. امروز میخوام تنها درباره اری براتون معلومات بدیم. همونطوری که گفتم اری اندازه یا طول محدود داره. مثلا اگر ما یک اری دکلیر میکنیم که عبارت از string هست، به چی ما میخوایم که یک string در این اری خود داشته باشیم. خب اول میاییم میبینیم که مشتمل میکنیم که دیتا تایپش کدام نوع است، میگیم string هست، بعد از پرانتز بسته میگذاریم، دوباره اینجا اسم اری خود میگذاریم، مساوی میشه به نیو اری. خب نیو اری رو میگذاریم، فعلا مساوی میشه به یک اری که مثلا در این ما داریم که اسم مثلا علی داریم، وحید داریم، مثلا امین داریم و غیره و غیره میتونیم داخل از داشته باشیم. خب این اری ما از صفر شروع میشه، یعنی اگر ما لینک هزی را ببینیم 0 1 2 لینک هزی اری ما هست 2. ببینیم سیستم نمبر نقطه لینک برش میگه. لینک اری ما را میاره که یعنی لینک هزی چند هست. خب پروگرام را رن میکنیم. بله لینک هزی 3 هست که از 0 1 2 شروع میشه، یعنی خب هر اری از 0 شروع میشه، یعنی در اینجا خانه 0 است، خانه 1 هست، خانه 2. اگر ما مثلا بگوییم که برای ما معلوماتی که در خانه 0 از اری وجود داره برای ما پرینت اوت کو، یا معلومات که در خانه دوم از اری وجود داره پرینت اوت کو، یعنی معلوماتی که در خانه 0 از اری وجود داره علی هست و در خانه دوم که وجود داره امین است. چون از 0 شروع میشه 0 1 2، برای ما باید علی و امینه پرینت اوت بکنیم. ببینیم بله علی و امینه پرینت اوت کرد. اگر به این ترتیب ما مثلا بگوییم که در خانه سومش که هست به ما پرینت اوت کو، پروگرام به ما یک وارنینگ میده یا یک اکسپشن میده که خانه سوم در این اری وجود نداره. بله خانه 0 خانه 2 به ما داد، چون خانه سوم وجود نداره در اینجا به ما اکسپشن میده یا وارنینگ میده که index 3 out of bound است for length 3. اگر ما خواسته باشیم مثلا که از عدد 1 تا به 10 در داخل یک اری خود سیو بکنیم، باید ما اول دکلیر میکنیم
که عدد 1 تا 10 یک عدد غیر اشاری است، پس اری رو که در او عدد دکلیر میکنیم یک عدد چیست غیر اشاری هست. خب مثلا میگیم که s is equal to new int. خب اینجا اندازهش میتیم مثلا لنگثش میتیم 5، یعنی 0 1 2 3 4 در اینجا هست. لنگثش 5 میشه، از 0 شروع میشه تا به 4 میره. خب اگر ما بخواسته باشیم مثلا اعداد مختلف در اینجا سیو بکنیم، میگیم در خانه صفرش خیلی سیو کو 1 به می ترتیب در خانه یکش در خانه دوش سه، در خانه سهش مثلا سی و در خانه چهارمش 50. اگر ما بگوییم در خانه پنجمش سیو کو یک عدد، پروگرام با ما باز هم یک اکسپشن میده که خانه پنجم وجود نداره، چون اینجا لنگثش 5 است، یعنی از خانه اول، خانه دوم، خانه 0، خانه 1، خانه 2، خانه 3، خانه 4 و خانه 5 که تو برای ما اینجا نوشته کردی وجود نداره. خب اول بدون خانه پنجم رن میکنیم پروگرام خود. بله در اینجا اد شد. اگر ما بگوییم مثلا که خانه پنجم هم با ما چیکو در خانه پنجم هم بده، ببینید در اینجا با ما اکسپشن میده که عدد را که تو میگی در اینجا اندکس پنجم در اینجا که تو میگی وجود نداره. اندکس پنجم یعنی 4 اندکس داری تو، چون لنگثی 5 است. خب بیا ببینیم اگر ما بگوییم که عدد را که ما در اینجا سیو کردیم و ما دوباره پرینتش کنیم، پرینت لاین کنش برای ما. خب نمبر پرینت کو که چی ما پرینت میکنم. ببخشید رو باید کامنت کنیم. دوباره رن میکنیم پروگرام خدا. تو استرینگ هست با ما این مسیج هم میده. چرا؟ به خاطر که ما یک اری داریم و داخل هر خانه از اری ما معلومات داریم. و او خاطر ما ضرورت داریم که ما داخل هر خانه اری شویم و معلوماتی که در اونجا وجود داره ما او را باید به دست بیاریم. مثلا اگه این اری را فکر کنیم که یک مکتب هست، در این مکتب اسم مکتب هست و در این مکتب صنف‌های مختلف وجود داره. اگر ما یک شاگرد بخوایم که از یک صنف صدا بکنیم، ما مجبور هستیم که داخل مکتب شویم، که در این حالت ما داخل از اری خود شویم و داخل صنف که میخوایم در اونجا شویم و او شاگرد از اونجا صدا بکنیم. در غیر صورت ممکن است که ما دهان دروازه مکتب استاده و شاگرد که در یک صنف وجود داره او را از اونجا صدا بزنیم و اون شاگرد پیش ما بیاید. به اون منظور در اینجا از فور لوپ استفاده میکنیم. for int I equal to 0 I is less than number نقطه length، یعنی تا به length از این وکتور I ما ادامه پیدا بکنم و بعد از اون چی کنم؟ بله بعد از اون میتونیم که داخل هر خانه از شایی مثلا I 0 هست، میره معلوماتی که در خانه 0 وجود داره برای ما پرینت اوت میکنه. دفعه بعدی که I 1 میشه، معلوماتی که در خانه 1 وجود داره برای ما پرینت اوت میکنه. دفعه بعدی که I 2 میشه، میره معلوماتی که در خانه 2 وجود داره در اری به ما پرینت اوت میکنه.
به مو ترتیب سوم. خب ببخشید باید از به جای نمبر اینجا اس بگذاریم، چون ما در وکتور اینها را سیو کردیم. غیر هم اس بگذاریم. پروگرام را رن میکنیم. بله، 1 10 3 30 50 در اینجا داریم. برای ما پروگرام پرینت آوت میکنه. با مو ترتیب اگر ما بخوایم که معلوماتی که در از این وکتور ما وجود یا از این اری ما وجود داره او را به دست بیاریم، اینجا اسمش را تغییر میدیم نمبر، چون وریبل زی که یک رفرنس هست به این وکتور ما نمبر هست و در اینجا هم میگیم نمبر، یعنی لنگت از 3 هست، لنگت از 5. در این فور لوپ ما لنگت از این تغییر داریم تا زمانی که آی کوچکتر هست 3 هست. برو چیز معلوماتی که در اینجا هست او رو با ما پرینت آوت کن. بله، علی، وحید، امین، معلومات که داخل از این وجود داره پرینت آوت میکنه. اگر ما علامه ایکوال بزنیم، یعنی در خانه سیوم ممکن هست او رو پرینت آوت کن، ببینید که پروگرام چی عکس العمل نشان میده. بله، پروگرام باز به ما یک وارنینگ میده که index 3 out of bounds است، یعنی در اینجا خانه سوم در این وکتور وجود نداره. به این ترتیب اگر ما در وکتور دیگری که به نام s هست او را بگوییم که تا زمانی که i کوچکتر و مساوی به لنگت s هست، در تا اون صورت چک کن معلوماتی که در این اری s وجود داره پرینت آوت کن، چون وقتی که i 5 میشه و لنگت وکتور هم از این اری هم 5 است، اما خانه پنجم وجود نداره، چون اری ما از 0 شروع شده، یعنی 1 2 3 4 5 لنگت 5 میشه و اما خانه پنجم وجود نداره که اینجا از خانه پنجم با ما پرینت آوت بکنه. با اون خاطر پروگرام باز هم با ما اکسپشن میده که index 5 out of bound است. به اون خاطر اگر ما ایره 6 بسازیم پروگرام باز قبول میکنه بدون کدام وارنینگ پیش میره. و خانه که ششم که خانه پنجم که در اینجا هست، چون چیز نداریم، 0 درش وجود داره، هیچ چیز در اونجا نداریم. خب دوستان عزیز، بود برنامه امروز. در برنامه بعدی انشالله اری را دنبال میکنیم و میبینیم که چطور ما میتونیم استودنت در این اری سیو بکنیم و چطور آیا تنها اری استفاده کرده میتونیم یا اری لیست چطور استفاده کرده میتونیم. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار.